سلام. سلام، کنسرت خوب بود؟ عالی بود. ممنونم. به خاطر حرف من تا اینجا اومدی؟ تو دعوتم کردی، چطور نمی اومدم؟ ممنونم. جنید خودت هم میدونی که دیگه اینطوری نمیشه. از این به بعد کنسرت نمیذاری. میدونم ول کردن خوانندگی خیلی برات سخته، ولی اگه میخوای خانوادم قبولت کنن باید این کار رو انجام بدی، به خاطر هر دومون. تو نگران نباش، کار پیدا کردم. الان دیگه میرم سر کار، دیگه هم نمیخونم. خیالت راحت باشه. جنید من خیلی ناراحتم. همه این کارا رو داری واسه من انجام میدی. زویا، من به خاطر تو چیزی رو ول نکردم، به خاطر خودم این کارو کردم. اصلا اینطوری فکر کن به خاطر دوتامون ول کردم. خب خیلی خوشحالم که یه کار خوب پیدا کردی. الان دیگه میتونی بیای خونمون خواستگاری. آره، ولی این همه پول و شهرت و عزتی که از موسیقی در آوردم، شاید کارم نتونه این چیزا رو بهم بده. از این کارت راضی هستی؟ آره، من که راضیم، ولی به خاطر تو میگم. شاید الان نتونم اون چیزایی رو بهت بدم که قبلا میتونستم. جنید من هیچ وقت ازت چیزی نخواستم، از این به بعدم نمیخوام. من فقط میخوام با هم بمونی. میخوام کنارت یه زندگی جدید رو شروع کنم که فقط من و تو توش باشیم. منم همینو میخوام. اصلا دلم نمیخواد یه نفر بیاد بینمون. پس برای این تصمیم بزرگ زندگیمون آماده ای؟ نمیخوام خانوادم هیچ مشکلی باهات داشته باشن جنید. نگران نباش، نمیذارم خانوادت هیچ گله ای ازم داشته باشن. هرچی بگن گوش میکنم. زویا، تو هم فردای زندگی منی و هم امروز زندگی من. اگه حرفای عاشقانتون دیگه تموم شده بریم خونه. بریم، الانم خیلی دیر شده. باشه، منم همینو میگم. مامان تا اینجا میاد دنبال تا. نه خواهشن مامانش اینجا نیاد. باشه، مراقب باش. میبینمت. یه بار دست بدم، دیگه همه زندگیم ولت نمی کنم جنید. دست بده زویا، دیگه باید همه زندگیتون دست همو بگیری. اشکالی نداره، دیالوگ قشنگی بود. خدافظ. خدافظ. بیا بریم. الان میای؟ ها؟ الان وقت اومدنه؟ برای 1 ساعت رفته بودی بیرونا. میخواستم 1 ساعته برگردم مامان، ولی آرشین بردم قهوه خوردیم. این دوستت یه لحظه هم دست از سرت بر نمیداره. از اون دختر متنفرم. برای چی ازش متنفرین؟ همین یه دوستو دارم. این یه دونم نبود خوب میشد. مثل مردا شب میبری میچرخونتت. آخه مگه من هر شب بیرونم مامان؟ دخترای نجیب شبا بیرون از خونه نمیمونن. باشه مامان، بس دیگه. دفعه بعد حواسم جمعه. دفعه دیگه وقتیه که بذارم بری. پناه بر خدا، ساعت 10 شب شده و بابای مریضت داره صدا میکنه. من الان میرم پیش بابا، تو هم بیا دیگه. الان باید دعا بخونم. شما همش داری دعا میخونی. بابا بهتون نیاز داره، یکم هم وقت واسش بذاریم. دیگه باید از تو بپرسم چی کار کنم و چی کار نکنم. آره؟ تو دخترشی، بهش خدمت کن تا تو این خونه ای کلی ثواب داره. اون به گردنت حق داره. به شما چی؟ زویا با من بحث نکن. نافرمانی مادر گناه خیلی بزرگیه. دیگه برو، منم بعداً میام. ای وای زویا، عزیز دل بابا، کجا بودی تو آخه؟ بابا اون آرشین هست. منو برده بود قهوه بخوریم. شما حالتون خوبه؟ آره نگران نباش عزیزم، من حالم خوبه. یکم تب داشتم، قرص خوردم. همین که رسیدم مامان نگرانم کرد. کارش همینه. حالا چی بهت گفت؟ همون حرفای همیشگی، میگه من مراقب شما نیستم. عزیزم وقتی میتونه از مراقبت بگه که یکم وسط کاراش برای شوهرش وقت بذاره. درسته، شما هم خودتون رو ناراحت نکنین، فقط آرامش داشته باشین. درست میگی عزیزم، درست میگی. فقط یه نفر دخترم که به فکر پدرشه. یه وقتایی با خودم میگم که اگه تو بری من چقدر اذیت میشم. من ولتون نمی کنم و هیچ جایی نمیرم. همیشه پیشتون میمونم. بابا اگه ازتون یه چیزی بخوام بهم میدین؟ بخواه دختر عزیزم، حاضرم جونمو برات بدم. ها؟ چیزی
با ارزشتر از خوشحالی تو ندارم دخترم، باور کن. بیبی، من 4 تا دختر دارم. 3 تاشون ازدواج کردن، ولی دختر بزرگم هنوز مجرده. وقتی میبینمش دلم آتیش میگیره. بهم بگی تو قسمتش ازدواج نوشته شده؟ ببینم تا حال خواستگار داشته؟ قبلا خواستگاری خیلی خوبی داشت. هرچی سنش بالا رفت دیگه خواستگارام نیومدن. خب چرا قبلا شوهرش ندادی؟ شماها اول فرصتاتون رو میسوزونید، بعد ناراحت میشین میایین پیش من. خودش به همه جواب رد میداد بیبی. بعدن فهمیدیم منتظر یه پسره بوده، ولی اون ظالم یه دختر دیگر رو گرفت. تو چه جور مادری هستی؟ نتونستی حال دل دخترتو بفهمی؟ اون هنوزم به همه خواستگاراش جواب رد میده، ولی همش خودخوری میکنم که این دختر تا کی میخواد تنها زندگی کنه. این فکر رو باید خیلی قبل تر میکردی. من با کلی امید پیشتون اومدم. تو رو خدا یه کاری کنید. بریم. بیبی باهاتون تماس گرفتن. چند بار بهت بگم اینجا نیا، کارمو به هم نریز. ولی بیبی یه خانومی میخوان باهاتون صحبت کنن. خیلی وقت دارن زنگ میزنن. باشه، بهش بگو خودم بعدن زنگ میزنم. چشم، حتما. کار دخترت گره داره. برای ازدواجش اعمال خیلی خاصی باید انجام بده. همش رو مینویسم. بهش بگو 7 روز انجامشون بده. بعد 1 هفته بیاد اینجا براش دعا بخونم. اولین خواستگاری که اومد شوهرش بده. هر دستوری بدیم به روی چشم. فقط ازتون میخوام براش دعا کنید یه خواستگار خوب براش بیاد. لازم نکرده وقت تو برای خواستگار خوب هدر بدی. اولین خواستگاری که اومد عروسش کن بره. دیگه هرچی قسمته. خداحافظ. خداحافظ. من میترسم تا معین بخواد حرف بزنه یه خواستگار دیگه واسش پیدا بشه، بعد مامان باباش بدنش بره. نگران نباش، اصلا اینطوری نیست. ما این همه چیزای خونشون رو به من میگه. مطمئن باش این دفعه که دوباره بگم جواب رد نمیده. چی میخوای بگی؟ مطمئن باش اونا خودشون میان پیشمون و به عدنان پیشنهاد میدن. خیلی خیال تخت سنم. کلی دلیل برای جواب رد دادن دارن. مامان دارم میگم دیگه هیچی نمیشه. باشه، شایدم قبول کردن. این چیه که آوردی؟ دارم مبلای خونه رو عوض میکنم. چرا؟ بابا دارم دکور رو تغییر میدم چون کلی پول گیرمون اومده. فقط بیا جاشو ببین کجا بذارن. میبینم. بابا برای چی اینقدر خرجای الکی میکنی؟ الان برای خونه لازمه. بهتر نبود به جاش یکم پول به من میدادید واسه کارم؟ شرمنده‌ام. حالا اون کاری که من بهت سپردم اگه زویا قبول کنه بهت 50 لاک برای بوتیکت بهت میدم. راست میگی؟ قول میدم. الو، سلام. الهام، سلام. چی شد بعد این همه مدت یادم کردی؟ بس خاطره. تو که میدونی خونه چقدر کار داره. سرم خیلی شلوغه. میدونی این روزا بچم از خارج اومده، براش دنبال دخترم. آها، حالا دختری هم پسندیدی؟ برای همینه که به زنگ زدم. آها یادمه. تو که میدونی من چقدر از زویا خوشم میاد. چند باری هم باها در این مورد صحبت کردم. ولی اول پسرتو ببینم. خودت هم که خوب میدونی تا استخاره نکنم هیچ تصمیمی نمیگیرم. آره میدونم، ولی یه تصمیماتی رو هم باید به خدا سپرد. باشه، حالا این عادل که دوباره بر نمیگرده به پاکستان. ببین من همین یه دختر رو دارم، نمیتونم حتی فکرشم بکنم که پاشه بره اون طرف دنیا. نه دیگه، عادل الان برگشته، شرکتش هم همینجا بهش کار داده. باشه پس اینجوری که خوبه. حالا ما کی بیایم خواستگاری؟ هر وقت خودت مناسب دونستی. نظرت چیه؟ امروز بیایم؟ امروز که باشه یه کاری کن، امروز 6 به بعد بیا. باشه خوبه، پس میایم دیگه. خداحافظ. خیر باشه. یه دفعه صدام کردی بیام. با خاله حرف زدی؟ چه حرفی؟ چطور میتونی موضوع به این مهمی و یادت بره؟
خب چیکار کنم؟ تو رو که میبینم همه چی یادم میره. معین دارم جدی میگم. در مورد خودمون دوتا که نبود. یعنی چی معین؟ بهت گفته بودم با خاله در مورد ازدواج عدنان و زویا حرف بزن. مامانم میخواد بیاد برای خواستگاری. واقعا؟ یعنی تو این قضیه انقدر جدی هستی؟ معلومه که هستم. این چیزا مگه شوخیه؟ خب ولی سنم، زویا و عدنان با هم جور در نمیان عزیزم. سبک زندگی عدنان، دوستاش، جایی که میره و میاد. منظورت اینه داداش من به درد نمیخوره؟ نه اینو نمیخوام بگم. فقط میخوام بدونی زویا یه دختر خیلی متفاوتی عزیزم. عدنان خیلی مدرنه، سبکش، علایقش، کاراش هیچ چیش طوری نیست که به زویا بخوره. این دوتا خیلی با هم دیگه فرق دارن. پس یعنی میخوای بگی که داداش من به درد خواهر معصومت نمیخوره؟ تو همه ی حرفای منو اشتباه برداشت میکنی. آخه چت شده؟ من فقط دارم میگم که عدنان باید با یکی مثل خودش باشه، مدرن، امروزی، همش میره مهمونی. ولی زویا چیزای دیگه واسش مهمه، شرم، حیا، نجابت، ادب. اون با این چیزا بزرگ شده. شرم، حیا، ادب، شال روی سر، نگاه پایین موقعی راه رفتن. همچین دختری میتونه شب بره کنسرت موسیقی ولی نمیتونه با یه پسر مدرن امروزی ازدواج کنه ها؟ تو چی داری میگی؟ حقیقتو میگم. خواهری که فکر میکنی خیلی پاکه که 10 به بعد نباید بیاد بیرون. خودم تو کنسرت موسیقی دیدمش که با آهنگای جنید علیم شالشو انداخته بود و میخوند. مطمئنی که زویا بود؟ پس فکر کردی بهت دروغ میگم؟ خودم دیدم با دوستش اومده بود. زویا، نمیخوای دیدن این فیلمای بی خودی رو کنار بذاری؟ مامان، مگه من هم سن شمام که دست از همه چی بکشم؟ بعدش هم تازه من نمیتونم مثل شما زندگی کنم. تو اهل دعایی. دلت با این فیلمای شیطانی که میبینی سیاه نمیشه؟ نه هیچیمم نمیشه. نگاه چطوری داره جواب منو میده. یه چیزی میگم بکن تو گوشت. هیچ دعاییت قبول نیست. فیلم و آهنگ مثل بت پرستی میمونه. بفهم. مامان، برای من فرقی نمیکنه دعاهام قبول میشه یا نه. همین که مال شما قبول باشه بسه. اصلا شالت کو. برو بکشو سرت. یعنی چی مامان؟ هیچ کاری نمیتونم به میل خودم بکنم. باید همه چی اونجوری که شما میخوای باشه. اصلا خبر داری؟ خدا سر برهنه رو لعنت میکنه. دلم میخواد با همین شال خودم رو دار بزنم. چرا حرف بیخود میزنی؟ اینقدر چرت و پرت نگو. اولا میگفتین جلو نامحرم شالتو بنداز سرت، الان تنها این تو اتاق شال بندازم؟ اسلام گفته رو سر زن همیشه باید شال باشه. اومده بودم چی بگم، ببین حرف به کجا کشید. آهان اون الهام داره شب میاد اینجا با بچهش. چرا؟ ازت خواستگاری کنه. میگفت پسر خیلی خوبیه. گفتم حالا یه بار بیاد ببینیمش. آخه من با یه نگاه آدم ها رو میشناسم. یه لطف علم و تجربه‌ایه که دارم. میای با ادب جلوشون میشینی، مرتب و منظم و درست میای سلام میکنی. اینم جمعش کن. پاشو یه کار درست بکن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. شنیدم ترفیع گرفتی جناب. بله عمو، الان معاون شدم. ماشاءالله ماشاءالله. میخوای برای همیشه پاکستان بمونی دیگه، درسته؟ بله خاله، میخوام پاکستان بمونم. خیلی دوست داری اینجا رو. برادر چرا دوست نداشته باشه؟ شما عادل از بچگی میشناسید. پسرم خیلی حرف گوش کنه و خوبه. در اصل این خودش اینجا رو خیلی دوست داره، واسه همینم فکر میکنه همه همینن. برای همین از این سوالا میپرسه. آقا به نظرم هر کی که دلش زنده است اینجا رو دوست داره. سلام. بشین پیشمون دخترم. خب درسات چطور پیش میرن؟ خوب پیش میرن.
پسرم شربت تو بخور. چشم خاله. به نظرم عادل پسر خیلی عاقل و باهوشیه. من که ازش خیلی خوشم اومد. آره منم خوشم اومد. با خانواده است، تحصیل کرده است، آدم شریفیه. البته قیافش هم خوبه. به نظر خوبه ولی چی شده؟ تا استخاره نکنم هیچ تصمیمی نمیگیرم. اینو به الهامم گفتم که اول بذاره استخاره کنم بعد بهش میگم. باشه تو این دفعه هم استخارتو بکن. تو چرا ساکت نشستی؟ بگو. این هر وقت برای ازدواج زویا خبریه ساکت میشه. نه بابا، این دفعه منم یه خواستگار خیلی خوب برای زویا دارم. خب حالا خواستگاری که برای زویا میگی کی هست؟ سنم میخواد برای داداشش بیاد خواستگاری. داداش تویی؟ آره منم. چطور؟ نمیتونم بیام تو اتاقت؟ نه میتونی بیای. چی شده؟ دیشب کجا رفته بودی؟ خب من با آرشین رفته بودم خرید. داری بهم دروغ میگی؟ نه داداش آخه چرا دروغ بگم؟ آخه دیشب با آرشین رفته بودی کنسرت. نه داداش من آره آرشین به زور منو با خودش برد داداش. تو رو خدا چیزی به مامان نگو باشه. مامان چقدر بهت اعتماد داشت که شب فرستادت بری بیرون. بعد تو یه همچین کنسرت های میری؟ داداش دیگه نمیرم. خواهشاً بهش نگو خیلی دعوا میکنه. اگه میخواستم به مامان بگم چرا از خودت میپرسیدم؟ ببین زویا، دخترای نجیب همچین جاهایی نمیرن. دیگه نمیرم قول میدم. ولی به هم بگو کی بهت گفت رفته بودم کنسرت؟ سنم تو را اونجا دیده بود. سنم؟ دیگه چیا گفته؟ همین دیگه، همین که رفته بودی کنسرت. فقط همینو گفت؟ باید چیز دیگه هم میگفت؟ نه حالا نمیخواد نگران باشی. من به کسی چیزی نمیگم. باشه ممنون. بگی بخواب. شب بخیر. شب بخیر. خدا رو شکر. الو آرشین. چی شده زویا؟ این موقع شب چرا زنگ زدی؟ داداش معینم همه چیو فهمیده. چیو فهمیدی؟ همین که دوتایی رفته بودیم کنسرت. آخه اون از کجا فهمیدی؟ اون سنم خانوم دوتامونو دیده با جنید داشتیم حرف میزدیم؟ نه شکر خدا با جنید ندیده. ولی من الان خیلی میترسم همه یه بدبختی ها ریخته روی سرم. بقیه چیزا که خیره. واقعا خیلی منو ترسوندی دختر. میدونی چیه؟ یه خواستگارم واسم اومده. همه از پسر خوششون میاد. چرا پس اینو زودتر بهم نگفتی؟ حالا میخوای چی کار کنی؟ نمیدونم. مامانم هنوز جوابی نداده. میگه وقتی استخاره کردم بعد جواب میدم. بعدش هم داداشم معین اونم یه خواستگار دیگه آورده. پس جنید چی؟ برای همین به جنید میگفتم یه کار خوب پیدا کن تا خانوادم بتونن قبولت کنن. زویا جنید که دیگه کار پیدا کردی. بعدش هم یکم طول میکشه خوانندگیشو ول کنی. همه چیزایی که به این سختی به دست آورده رو داره ول میکنی.
این کار آسونی نیست. باشه، اگه براش سخته پس بهش بگو ولم کنه. زویا این چیزا به این آسونی که تو داری میگی نیست عزیز من. خب پس چی کار کنم؟ معلوم نیست داداشم چه فکری میکنه. از اون طرف برای داداش سنم ازم خواستگاری شده. من که خیلی میترسم. زویا، الان وقت این رسیده که در مورد جنید با خاله حرف بزنی. اگه با مامانم در مورد هر پسری حرف بزنم همون اول میگه که نه، مطمئنم. خب اسم پسره رو نگو، تو بگو فامیلای آرشینی. آره داری درست میگی، ولی آرشین مامانم قبول میکنه؟ ببین زویا، تو باید حرف بزنی. اصلا من خودم واسه جنید میام خواستگاریت. خاله رو اینطوری راضیش میکنم. بعدش چی کار کنیم؟ بعدش دیگه هرچی بشه همون میشه. اول بذار خواستگاری تموم شه. من مطمئنم که جنیدو ببینن خاله و عمو قبولش میکنن. اگه قبول نکردن چی؟ زویا باید خودت راضیشون کنی. آخه چی طوری؟ این حرف بعدنی. اول بذار بیایم خواستگاری. باشه، پس به جنید بگو بیاد خواستگاری. باهاش حرف میزنم. تو فقط خاله رو راضی کن. جنید کافیه بیاد خونتون. بقیه‌شو دیگه یه کاری میکنیم. همین الانش خواستگار اومده، برای همین نگرانم. هنوز که خاله استخاره نکردی. قبل از اینکه داداشمو این چیزی به خاله بگه خودت برو باهاش حرف بزن. باشه. خیلی خوب، فعلا برو. بعداً صحبت میکنیم. منم به کارم برسم. خدافظ. خدافظ. دیشب برای اون پسر استخاره کردم. اون وقت علمت بهت چی گفت؟ استخارش خوب در نیومد. اون پسره برای زویا خوب نیست. زندگی باهاش خیلی سخته، خیلی خطرناکه. زویا نمیتونه خوشبخت بشه. ولی من از اون پسر خوشم اومده. خب قرار نیست از هر کسی خوشمون اومد به صلاحمون باشه. این که چی خوبه و چی بده، اگه آدم زودتر بتونه تشخیص بده دیگه حق انتخاب این وسط چه معنی داره؟ فکر میکنی من اشتباه میگم؟ آره؟ این پسر به دردش میخوره؟ آخه تو چطور میتونی بگی اون پسر براش خوب نیست؟ آقا احمد، قضیه زندگی دختر منه. الکی نیستش که یه چیزی بگم و برم. بعدشم من 1000 تا استخاره کردم. خیلی دخترها رو گفتم ازدواج کنن. الانم تو خونهشون خوشن. همشونو میشناسن. خب دخترایی که ازدواج نکردن چطور؟ من رفتم. وایسا، بذار دعا کنم. بسم الله الرحمن اعوذ بالله. خدا پشت و پناهت. مامان، من میخوام حسابی درباره عدنان فکر کنین. سنم همش بهم اصرار میکنه بیان خونمون. اون خونه خودشه، هر وقت خواست بیاد. فعلا عجله نکن. بهشون بگو یکم صبر کنن، خودم بعدن میگم. چرا مامان؟ میخواد برای داداشش بیاد خواستگاری دیگه. حالا چه عجله‌ایه؟ باید در موردش فکر کنیم. اولا باید به الهام جواب بدم. آخه چرا مامان؟ همین که گفتم، فعلا قبول نکن. اول به الهام جواب بدم، با اونا که حرف زدم خبر میدم. باشه، من رفتم. خداحافظ. خداحافظ پسرم. یه نون بده زویا. حالا امروز برنامه چیه؟ نمکم یادت رفته بزنیم. پس حواست کجاست؟ یکم دیگه چند نفر دارن از شرکت میان. چرا؟ خودت میدونی چرا. خوندن رو گذاشتم کنار. آلبوم بیرون نمیدم. خب به خاطر دونستن این موضوع واکنش نشون میدن. ماشینو میگیرن، خونه رو پس میگیرن. یکم دیگه دارن میان درباره قرارداد خونه حرف بزنن. جای جدید چی؟ جای جدیدی پیدا کردی یا نه؟ یکی دیدم، یه واحد دیدم. فکر کنم بخرمش.
مامان میخواستم یه چیزی بهتون بگم. خب بعداً میام. خانوما شما برین دیگه. تموم شد. باشه؟ چی شده؟ از صبح یکم نگرانی انگاراره؟ مامان چیزی میخوای بگی؟ خب بگو دیگه. فکر کنم به خاطر اون پسره که استخاره کردم ناراحتی. ببین تقدیر آدم و خدای متعال می نویسه. تو تقدیر اون اینو نوشته بود. استخاره فقط یه آگاهی، همین. خب اگه ما تو رو به اونها هم بدیم بعد تو خوشبخت نشی، اون وقت چی ها؟ مامان من به خاطر جواب رد به اون خواستگار ناراحت نیستم. پس چی؟ اومدم یه چیزی بهتون بگم. باشه بگو عزیز دلم. مامان اون آرشین هست، میخواد یه خواستگار برام بیاره، ولی خیلی از شما میترسه که یه وقت جواب رد ندین. برای همین نتونست بهتون بگه. آرشین؟ اولین باره داره یه کار درست و درمون میکنه. البته خواستگار اومدن تو خونه یه دختر داره نشونه ی رحمت خداست. بهش بگو هر وقت خواست بیاد. مامان بگم فردا شب بیان اینجا. فردا شب؟ باشه به آرشین بگو فردا شب بیان. ببینمش که چیزی نمیشه. باشه مامان. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام جنید، چطوری؟ باید یه چیز خیلی مهمی بهت بگم. زویا میخواد که بری خانوادش رو ببینی. آرشین آخه چطور ممکنه؟ اونم اینقدر زود؟ خب همش رو بسپر به من. چرا خودش با هم حرف نمیزنه؟ بابا آخه خیلی استرس داره. الانش هم واسش یه خواستگار اومده. من میخوام هر چه زودتر بری خونشون و ازش خواستگاری کنی. مگه خانواده‌اش میخوان قبول کنن؟ نه هنوز که قبول نکردن. بابا من اصلا خانواده‌شون نمیشناسم، هیچ کدومشونو. کیو بیارم حرف بزنم آخه؟ ای بابا من دارم بهت میگم دیگه، تو نگران این چیزا نباش. خودم باهات میام، خودم برات صحبت میکنم. باشه فهمیدم. کی بریم؟ اینو باید از زویا بپرسم بهت بگم. ببین جنید، به یه چیز حواست باشه. خانواده‌اش اصلا نباید بفهمن تو خواننده بودی. اونجا میگه فامیل منی. بقیه چیزا هم درست میکنی. باشه. الو، یه کار ازت خواستم، اونم نتونستی. کدوم کارو میگی؟ وای عالیه، چقدر بهت امید داشتم. یادت رفته یا داری ادا در میاری؟ نتونستی با مامانت حرف بزنی. آره بهت از خواستگاری عدنان از زویا گفته بودم. پس قضیه اینه. سنم عزیزم تو چرا اینجوری شدی؟ ما با هم نامزد کردیم. به جای اینکه از خودمون صحبت کنیم همش داریم حرف عدنان و زویا رو میزنیم. حرف زدی یا نه؟ آره حرف زدم. خب چی گفتم؟ سنم لطفا صبر کن. اما این دیگه بیشتر از این چی میخوای از داداشم بدونی؟ آخه فقط حرف زدن کافی نیست که. پس میگی داداشم بده؟ آره پس چرا داری با هم ازدواج میکنی؟ تو چرا متوجه نیستی عزیزم؟ قضیه ما دوتا فرق داره. یه چیزو خوب گوش کن.
مامانم گفته اگه عدنان با زویا ازدواج نکنه من و تو هم نمیتونیم با هم دیگه عروسی کنیم. چی داری میگی؟ ببین ما این کاری که ازت خواستم و انجام بده، تو شبم به هم جواب بده. فهمیدی؟ سنم گندش بزنن بابا. دخترم آرشین، لطفاً معرفیشون کن بهم. چشممو جون. ایشون جنیدی، پسرمو. آهان خیلی خوب. سلام پسرم. سلام. مادر پدرت منظورم اینه که یعنی کس دیگه ای باهات نیومده؟ بله، پدر و مادر من فوت شدن. اوه خدا بیامرزه. خب خواهر برادر چی؟ نه خواهر برادرم ندارم، تنها. شغل چیه پسرم؟ من تو یه شرکت خصوصی کار میکنم عمو. اگه راستشو بخوای به نظرم حس میکنم شما رو یه جایی قبلا دیدمتون. خب عمو جون، میگن از هر آدمی توی دنیا 7 نفر شبیهش وجود دارن. ممکنه شما یه نفر شبیهش رو دیده باشید، مگه نه؟ ببینم حالا کی اینو گفته؟ بله اینطوری میشه، خیلی هم میگن. بعضی چهره ها همیشه آشناست، وقتی اونا رو میبینی حس میکنی قبلا یه جایی دیدی شد. بله درست میگین. سلام. سلام پسرم. سلام داداش معین. معرفی نمی‌کنین؟ ایشون پسر عموی آرشینه، برای زویا اومدن خواستگاری. چطوری آرشین؟ خوبم ممنون. خب کارتون چیه؟ ایشون توی یه شرکت خصوصی کار میکنه. دستمزدتون چقدره؟ حقوقم 40,000 تاست. 40,000 تا. کجا زندگی میکنین؟ یه واحد برای خودش داره. یه لحظه، میذاری خودش صحبت کنه یا نه؟ حتما شما باید جواب بدی؟ بهتره بذاری خودشون جواب بدن. خیلی خوب جنید، داشتیم صحبت میکردیم. کجا زندگی میکنی؟ کدوم محل؟ یه آپارتمان تریپلکس هست من اونجا. این مرسدسی که بیرون پارکه برای شماست؟ بله برای منه. عالیه. آخه این زمونه با 40,000 تا بهت گاری هم نمیدن، ولی شما مرسدس داری، یه خونه تریپلکس داری. خیلی جالبه. نه فقط یه مقدار پسنداز دارم، برای همین از پس این چیزا برمیام. قبلا کجا کار میکردی؟ یعنی قبلا شغل چی بود؟ خب قبلا هم کار میکرد داداش جون. من با شما نبودم، با ایشون صحبت کردم. خب داشتی میگفتی. چرا داری این بنده خدا رو اینطوری بازجوییش میکنی؟ بابا لطفاً بذار این صحبت کنم. باشه. من نمیفهمم آخه چه شرکتیه که تو این زمونه آپارتمان تریپلکس میده، مرسدس میده؟ متوجه نمیشم. چه نیازی داره تو این شرکت با حقوق ماهی 40,000 تا کار کنی؟ میشه توضیح بدی؟ من اصلا متوجه نمیشم شما چی میخواین بگین. من همه چی رو میدونم جنید. تو ستاره راک معروفی. چه نیازی بود نشسته خبری بذاره؟ اگه خوانندگی رو ول کرده چه لزومی می‌داشت اینو به همه بگه؟ خب شاید میخواسته اینطوری خانوادت رو مطمئن کنه. آرشین بهش بگو مثل بچه‌ها رفتار نکنه. تنم به لرزه افتاده، همش میگفتم الان اسم منو میاره. تو فکر کردی اینقدر احمقه؟ من نمیگم احمقه، ولی یه سری کارا رو باید با برنامه پیش برد. مامان به این سختی راضی شده. ایوا خاله قبول کرد؟
آره، مامانم گفته برای من و جنید استخاره میکنه. اگه خوب اومد میذاره من و جنید ازدواج کنیم. آها، که استخاره میکنه. تو هم قبول کردی؟ این چه حرفیه میزنی؟ همین که میخواد برای جنید استخاره کنه خودش خیلیه. زویا، یه سوالی دارم. اگه استخاره خوب نیومد؟ برای همین ازش عصبانیم. منم آبرو دارم بابا. اگه این قضیه به بیرون درس کنه مردم میگن. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.